خدا رو شکر امروز برای اینکه کنار همدیگه خواهیم بود برای کلام خدا. من امروز خیلی ناراحتم به خاطر اینکه بلونا پشت درخت افتاده، نمیبینمش از اینجا. پس اگر زمان از دست دادم و یه چیزایی گفتم، کنترل من که اون پاش معمولا به من کمک میکنه نیست. کشیش شمویل عزیز رو براشون دعا خواهیم کرد برای سلامتیشون. میدونم این فصلی است که خیلی از عزیزان بیمار هستن، بعضی امروز با ما نیستن. پس حالا حتما در زمان عشا وقتی که دعاها انجام میشه میتونیم برای تک تک عزیزان اونهایی که میشناسیم دعا بکنیم. خدا رو شکر. اگر اجازه بدید با هم بریم سراغ کلام خدا. من داشتم به ایام کریسمس فکر میکردم و بعد همینطور به مسائلی که وجود داره و زمانهایی که درش هستیم و خواستم امروز با شما عزیزان یک نگاهی داشته باشیم اجمالی بر باب اول و دوم متی، ولی نه به صورت آیات پشت سر هم. حالا میگم به چه شکل واردش میشیم، ولی وقتی ما به داستان کریسمس نگاه میکنیم، تا زمان کریسمس اخبار زیادی داده شده راجع به اینکه نجات دهنده خواهد اومد. همه منتظر نجات دهنده هستن، ولی زمانی در واقع این خبر پررنگ میشه که فرشته خدا شروع میکنه به صحبت کردن مستقیم و خوابها شروع میشه. من امروز میخوام راجع به خوابها صحبت بکنم. فکر میکنم ما از فرهنگی میایم که توش خوابها زیاد هست، هممون خواب میبینیم، خواب دیدیم. حالا چه خوابهای، حالا من فکر میکنم خوابها 4 تا ریشه دارن، میتونید شما بیشتر بهش اضافه کنید اگه بهتر از من میدونید. بعضی خوابها به خاطر تاثیر زیاد خوردن کبته شب قبله. خب این خوابها که هیچی، تکلیفش مشخص. بعضی خوابهایی که مربوط به روان انسان میشه و خیلی وقتا توی جامعه مسیحی چون آگاهی کمتری نسبت به این خوابها وجود داره، متاسفانه همه خوابها به خوابهای 2 دسته بعدی القا میشه. اون هم خوابهایی است که از طرف نیروهای شریر یا از طرف خدا به ما داده میشه. پس امروز میخوام یه مقدار به خوابهایی که از طرف خدا هست فکر بکنیم و بعد میتونیم امیدوارم با دقت بیشتری به این خوابها یا کاری که خدا از طریق این خوابها داره میکنه حداقل فاصله بگیریم از 2 خواب دیگه، یعنی تفسیر همه چیز رو به خوابهای خدا نرسونیم، چون همه خوابهایی که ما میبینیم مسلماً از خدا نیست. بیشتر جاها توی عهد عتیق و عهد جدید در واقع خدا از طریق خواب کار نمیکنه، به ندرت پیش میاد و با افراد خیلی کمی. خیلی جالبه که شخصی که در عهد عتیق و عهد جدید خدا بهشون خواب و رویا بیشتر میده، هر دوشون اسمش هست یوسف. پس من میخوام امروز به 2 یوسف نگاه بکنم و البته فقط به یوسف عهد جدید نه، بلکه به خواب‌های که به یوسف داده میشه و حتی در حول و محور عیسی مسیح هست در عهد جدید، و به خواب‌های عهد عتیق، به خواب‌های یوسف، و یه مقدار با هم نگاه بکنیم، چون به نظر میاد متی در رساله خودش کاری که داره میکنه، در انجیل خودش کاری که داره میکنه اینه که یک خط موازی رو قائل میشه برای اینکه داره با یهودیان صحبت میکنه تا حالا نه فقط از طریق داوود پادشاه عیسی رو پادشاه بدونه، بلکه در موازات سایه داستان یوسف. و خیلی جالبه، شما حتما میدونید یوسف یکی از اشخاص برجسته در تاریخ یهود هست و زندگی یوسف بسیار مهمه و به نظر میاد متی از این در واقع نقل قول هایی که انتخاب میکنه از آنچه شنیده و دیده و از روح القدس گرفته به شکلی داره این انجیل رو مینویسه که به اون خط موازات داستان یوسف برسه. نمیدونم میدونید یا نه، ولی بیشتر اوقات، حداقل اون چیزی که من میفهمم از کلام خدا اینه که شما هیچ کتابی در کتاب مقدس رو نمیتونید تفسیر درست بکنید مگر اینکه به عیسی مسیح نگاه بکنید، وگرنه فوراً تفسیرتون به بیراهه میره، چون عیسی مسیح اصلی است که تمام کتاب مقدس برای اون در باب او نوشته شده. بنابراین شما نمیتونید بدون درک اصل مطلب فرع مطلب رو بخواید یا سایه حضور عیسی مسیح رو بخواید درک بکنید و تفسیر بکنید. و داستان یوسف هم به نظر من از این اصل مستثنا نیست. خب بریم سراغ خواب‌های مقدار با هم نگاه بکنیم. خواب‌های یوسف به طور خاص در عهد عتیق، وقتی میگم یوسف نبی منظورم یوسف عهد عتیق هست، وقتی میگم یوسف منظورم یوسف پدرخوانده عیسی مسیح هستش. پس
تمایز رو اینجا بگذاریم که بعداً باعث سردرگمی نشه. وقتی به خوابهای یوسف نبی نگاه میکنیم، خوابهای یوسف نبی در کتاب پیدایش محوریت داستان یوسف رو تشکیل میدن. خوابها 6 تا هستن و به 3 دسته دوتایی تقسیم میشن که به اینا میرسم و هر دسته ای یوسف رو از یک جا به جای دیگه میبره. یک حرکتی هست که خدا از طریق خوابها داره در زندگی یوسف میکنه. خب 2 خواب اولی که ما از یوسف میبینیم، اگه درست هممون به خاطر بیاریم من میخونم، اگر کلام دارید میتونید شما هم نگاه بکنید. توی پیدایش باب 37 آیه 5 و 6 یوسف خوابی دید و وقتی آن را به برادرانش گفت آنها بیش از حد از اون متنفر شدند و به آنها گفت به این خواب که دیدم گوش دهید. در مزرعه در حال دسته‌بندی غله‌های غلات بودم که ناگهان غلاف به من برخاست و راست ایستاد، در حالی که راسته های شما گرد من جمع شد و به آن تعظیم کردند. خب میدونید برادران یوسف ناراحت میشن. بله یوسف نبی، مرسی. برادران یوسف نبی از اون ناراحت میشن، خشم و حسادت میکنن. درسته؟ پس خواب اول رو داشته باشید. من به خواب دومم برسم بعد بهش بگم چه اتفاقی داره میفته. خواب دوم یوسف نبی در عهد عتیق میگه توی پیدایش باب 37 آیه 9 سپس خواب دیگری دید و آن را به برادرانش گفت و گفت گوش کن، خواب دیگری دیدم و این بار خورشید و ماه و 11 ستاره به من تعظیم کردند. خب 2 خواب تا اینجا ما از یوسف داریم. این از لحاظ فن تفسیر و جنس نوشته شدن این خواب‌ها در این متن میان این خواب‌ها رو به دسته بندی میکنن. این 2 تا خواب با هم یه دسته هستن. این 2 تا خواب دارن یک خبری رو میدن. خبر چیه؟ یوسف چه جایگاهی داره و انتخاب شده برای چه چیزی؟ یوسف نبی. درسته؟ یوسف عهد عتیق که داریم راجعش صحبت میکنیم، یوسف نبی در واقع 2 تا خواب میبینه. هر دوش داره میگه یوسف چه جایگاهی داره در نقشه خدا. خب حالا این خواب در وهله اول داده میشه به یوسف نبی و در انتهای داستان ما برمیگردیم به تحقق این خواب، این 2 خواب. خب ولی خوابها در وهله اول بیانگر جایگاه یوسف نبی در کار خدا هستن. تا اینجا با من هستید؟ عالی. خب حالا بریم روی خوابهای یوسف پدر عیسی مسیح یا پدرخوانده او در انجیل متی باب 1 آیات 20 و 21. اما چون او در این چیزها، یعنی یوسف پدر عیسی، در این چیزها تفکر میکرد، ناگاه فرشته خداوند در خواب به وی ظاهر شده گفت ای یوسف پسر داوود، از گرفتن زن خویش مریم مترس، زیرا که آنچه در وی قرار گرفته است از روح القدس است. داره تعریفی از هویت عیسی مسیح میده، میگه این یک فرزند انسانی نیست، او از روح القدس در مریم قرار گرفته. درسته؟ این خواب اولیه که در واقع خدا به یوسف در عهد جدید میده. خواب دوم یه خورده بریم جلوتر توی آیه 21، بذار اول آیه 21 هم بخونم توی این خواب اول. و او پسری خواهد زایید و نام او را عیسی خواهید نامید، زیرا که امت خویش را از گناهانش خواهد رهانید. یا امانوئیل هم بهش بعدا میگه بگید. درسته؟ خب پس نه فقط این فرزند خاص و ویژه است، بلکه چی؟ قراره چیکار کنه؟ قوم خویش را از گناهان خویش برهاند. پس جایگاه و خدمت عیسی مسیح داده میشه. رویای دوم متی باب 2 آیه 12. این حتی به این برمیگردم، بذارید فعلا رو همین بمونم. این رویایی که داده میشه در واقع داره از چی میگه؟ از جایگاه عیسی مسیح و خدمت او. درسته؟ میگه او کیست؟ از روح القدسه و آمده برای نجات قوم از گناهانش. این رو ما کجا تحققش رو میبینیم؟ در آخر کتاب متی و در آخر داستان عیسی مسیح. نه؟ پس تشابهات رو میبینید. خواب اول جایگاه و منزلت رو مطرح میکنه، چه برای یوسف نبی در عهد عتیق و چه برای عیسی مسیح در عهد جدید. و تو رویای دوم وقتی که مجوسیان در واقع هیرودیس بهشون گفته برگردید به من بگید چه خبره و او کجاست، در خواب وحی میگیرن از خدا.
میگه و چون در خواب وحی به ایشان رسید به مجوسیان که به نزد هیرودیس بازگشت نکنن، پس از راه دیگر به وطن خیش مراجعت بکنن. و در این خواب هم ما صحبت از مجوسیانی رو داریم که عیسی مسیح رو به عنوان پادشاه میپذیرن ولی هیرودیس رو نه و به نزد هیرودیس بر نمیگردن. باز جایگاه عیسی مسیح رو اینا درک کردن در مقابل هیرودیسی که خودش رو پاشا میدونه ولی اونا قبولش ندارن. درسته؟ و شما در این دو خواب میبینید که در هر دو اونها احترام، منزلت و جایگاه عیسی مسیح پررنگ میشه. چه در داستان یوسف کار خدا برای یوسف نبی برای آن چه خواهد کرد، چه در داستان عیسی مسیح خدا با یوسف صحبت میکنه در خصوص جایگاه او. و خیلی جالبه توی هر دو خواب شما حالا داستان چی رو دارید از اینجا به بعد؟ حسادت رو. نه، توی یوسف داستان حسادت برادران رو دارید، توی یوسف نبی توی داستان عهد جدید در خصوص یوسف پدر عیسی داستان کی رو دارید؟ حسادت هیرودیس رو دارید به عیسی مسیح که میخواد او رو بکشه. درسته؟ پس اون حسادت میاد. حالا بعد از حسادت چی میاد؟ فرار. نه؟ چون اینها افراد قدرتمندی هستند که میخوان اون رو از پا در بیارن، چه یوسف در عهد عتیق و چه عیسی مسیح در عهد جدید رو. خب پس ما با یک تمهای مشابهی روبروییم و در هر دو این تمها هیچ کدوم از این خوابها برای منفعت شخصی افراد بهشون داده نمیشه. هیچ خوابی برای این نیست که یوسف مثلا پولدار بشه یا نمیدونم ماشین جدید بخره، عصای جدید بخره یا هر چیز دیگری. خوابها برای پیشبرد کار و نقشه خدا داده میشن. خب پس خیلی مهمه حداقل بیشتر خوابهایی که ما بهش نگاه میکنیم اگر از خداست در جهت نقشه کار اوست و در جهت رسیدن من به آرزوی دلم. درسته؟ پس داریم الان به فن درست یه مقدار حداقل به فن درست تفسیر خوابها هم فکر میکنیم. چون اگه کسی خواب میبینه و مدام تو اون خواب خود شخص هست که داره منفعت میگیره و سختی براش نیست و همیشه جلال برای اوست، اونجا یه خورده سوال پیش میاد. حتی توی خواب یوسف هم بعدا ما ببینیم یوسف از طریق این خواب توی چالش میفته، تو سختی میفته. این خواب برای خوشی و راحتی و رسیدن او به آرزوهاش نیست. اصلا یوسف آرزویی برای بزرگتر بودن نداشت. درسته؟ پس خیلی مهمه. من همونجوری که میرم توی متن یه جاهای تلنگری میزنم به اینکه چطور میتونیم یه مقدار به این خوابها دقیق‌تر نگاه بکنیم. خب پس به نظر میرسه بعد از تاکید زیاد تو اوایل باب 1 در خصوص اینکه عیسی از نسل داوود هست، متی میاد و تمرکزش رو میذاره روی انبیای عهد عتیق، مخصوصا یوسف از ابراهیم و اسحاق و یعقوب عبور میکنه که به اونها قبلا اشاره کرده. حالا میره سراغ شخص یوسف و در خصوص او شروع میکنه تم زندگی یوسف رو در داستان عیسی مسیح نشان دادن، چون تم زندگی یوسف در واقع سایه است از آنچه مسیح خواهد کرد در زندگیش و برای او اتفاق خواهد افتاد. خب پس رویای اول یوسف رو عبور میده. از کجا به کجا؟ از کنعان به مصر. بخاطر که الان حسادت میشه، برادراش برای یوسف نبی میفتن دنبالش، میندازنش تو چاه و یوسف نبی به کجا میرسه؟ به مصر میرسه. از یک جا به جای دیگه حرکت میکنه. خب حالا بریم توی بقیه داستان. پس گفتیم جایگاه مسیح، خدمت او و آینده داده شد توی رویای اول که بعدا بهش برمیگردیم. توی رویاهای بعدی که میخوایم بهش نگاه کنیم، باز بریم سراغ دو رویای بعدی یوسف نبی در عهد عتیق. دو تا رویای بعدی زمانیه که یوسف در زندان هست. و یاد دارید یوسف نبی تو زندانه و حالا رویاهایی رو میگیره که از طریق اونها در واقع به کسانی که برای فرعون کار میکردن، خیلی نزدیک بودن به دربار فرعون، از طریق اونها بتونه از زندان بیرون بیاد. درسته؟ توسط اون دو خواب و نبوتی که خوابهایی که میبینه و تفسیرهایی که میکنه، اونجا حالا شروع میکنه به آزاد شدن از زندانی که براش توی قوم مصر و در شرایط مصر ایجاد شده. خب پس تم دو تا خواب دوم یوسف در عهد عتیق گریز هست و آزادی از زندان. توی عهد جدید چطور؟ اینجا چه اتفاقی میفته؟ بریم راجع به 3 تا خواب بعدی که خدا به یوسف میده نگاه بکنیم. یوسف در عهد جدید.
رویای سوم متی باب 2 آیه 13 و چون ایشان روانه شدند ناگاه فرشته خداوند در خواب به یوسف ظاهر شده گفت برخیز و طفل و مادرش را برداشته به مصر فرار کن و در آنجا باش تا به تو خبر دهم زیرا که هیرودیس طفل را جستجو خواهد کرد تا او را هلاک نماید. پس یک خطری حالا وجود داره و عیسی مسیح باید از این خطر بگریزه و یوسف به عنوان کسی که در واقع بر او گماشته شده و خدمت حمایت عیسی مسیح رو داره باید این کار رو انجام بده. خواب چهارم یا رویای چهارم متی باب 2 آیه 19 و 20 اما چون هیرودیس وفات یافت ناگاه فرشته خداوند در مصر به یوسف در خواب ظاهر شده گفت برخیز و طفل و مادرش را برداشته به زمین اسرائیل روانه شو زیرا آنانی که قصد جان طفل را داشتند فوت کردند. پس نقشه گریز داره خوب انجام میشه، رفتن به مصر، حالا میتونن برگردن. و در رویای پنجم متی باب 2 آیه 22 اما چون شنید که آرکلاوس به جای پدر خود هیرودیس بر یهودیه پادشاهی میکند از رفتن بدان سمت ترسید و در خواب وحی یافته به نواحی جلیل برگشت. خب حالا ما یه تم گریزی رو داریم از آسیب و از چالش و از کسانی که سوء قصد دارن و میخوان مهار کنن و خدمت شخص رو از بین ببرن. رویایی که خدا در خوابهای اول داده اینها در خوابهای دوم میخوان مهارش بکنن، تو نمیتونی هیچ کاری بکنی. درسته؟ حالا شیطان در پس آنچه بر یوسف نبی در عهد عتیق میگذره و در کار هیرودیس در عهد جدید. حالا میخوام اینطوری فکر کنیم. عیسی مسیح زمانی که تو اسرائیل و هیرودیس قصد جانش رو میکنه در واقع به یه شکلی در اسارت و زندانی قرار میگیره که اگه اونجا بمونه مورد آسیبه. یعنی زندان عیسی مسیح جسمانی نیست ولی وسیع‌تر و بزرگتره. زندانی که توش میتونه هیرودیس به او دسترسی داشته باشه. پس حالا عیسی مسیح باید از اون زندان بیاد بیرون، از اون زندانی که در واقع سوء قصد میتونه بشه و آسیب بهش زده بشه یا کشته بشه، قرار کشته بشه. پس به مصر میاد و برمیگرده. زندان عیسی مسیح وسیع‌تره. زندان عیسی مسیح تمام در واقع اسرائیل هست، چرا که هیرودیس به تمام اون دسترسی داره نه و تو هر جاش میتونه او رو بکشه. یک زندان وسیع‌تر برای یک خدمت وسیع‌تر. نه خدمت یوسف در اون دو رویای اولی که دیدیم، یوسف نبی در دو رویای اولی که دیدیم، خدمتش نجات کجاها بود؟ کجاها رو قرار بود نجات بده؟ توی خود رویا نمیبینیم ولی بعداً در نتیجهش میبینیم. کجاها رو قرار نجات بده؟ قوم خودش اسرائیل رو و از طریق قحطی که از بین میبره مصر رو. نه هیته خدمت در واقع یوسف نبی در عهد عتیق مصر و اسرائیل هست. درسته؟ هیته خدمت عیسی مسیح چطور؟ آیا به این دوتا محدود میشه؟ عیسی مسیح میگه من آمدم برای همه. نه این رویا رو باز میکنه. پس رویای عیسی مسیح خدمت او بزرگتره و بعد زندان او بزرگتره. درسته؟ به یوسف سوء قصد نمیشه برای جان او، به عیسی مسیح سوء قصد میشه. نه؟ پس ما دوباره اون ترتیب خوابها رو اگه نگاه بکنیم یک سلسله اتفاقاتی دارن زنجیروار میافتن. خیلی جالبه برای من. ما فکر میکنیم تحلیل و تفسیر خوابها خیلی آسونه. آیا یعقوب پدر یوسف تونست خواب یوسف رو خوب تعبیر کنه؟ نه، یادتونه گفت یعنی من و مادرت به تو تعظیم کنیم به عنوان ماه و خورشید بر این زمین. حتی یک شخص روحانی، یک شخص بسیار عمیق، یک نبی بزرگ تفسیر خواب یوسف رو نداره. و برای من شگفت انگیزه که گاهی اوقات حتی خود من ممکنه فکر کنم که من تفسیر این خواب 100% میدونم. خیلی کار راحتی نیست. این اتفاق روحانیه. ما نمیتونیم یه خواب روحانی رو به راحتی با علم انسانی تفسیر کنیم. خوابهای یوسف رو تفسیرش رو کی میده؟ خود خدا به او میده. خوابهای دانیال خواب نبوکدنصر رو تفسیرش رو به دانیال کی میده؟ خدا میده به دانیال. نه؟ پس تفسیر خوابها کار خیلی ساده‌ای نیست، حتی برای اشخاص روحانی. خب چرا؟ چون خوابی که به یوسف داده شده اصلا قابل تفسیر نیست تا شما آخرش از اولش ندونید. از کجا می‌خواستید همچین تفسیری بکنید؟ درسته؟ حالا باز راجع به عیسی مسیح خیلی ملموس‌تره. قشنگ داره میگه، نه؟
ولی در خصوص یوسف خیلی سخته و واسه همین دوچار برای تفسیرش دوچار معضل میشن حتی مردان بزرگ خداوند. پس خیلی دقت کنیم. یک، تفسیر خواب‌های روحانی کار آسونی نیست و باید از خدا گرفته بشه چون تو فرمول‌ها نمی‌گنجه. دوم، وقتی که ما نگاه می‌کنیم طبیعت خواب‌های روحانی برای پیشبرد نقشه خداست، نه برای در واقع تحقق نیازها یا خواسته‌های یا آرزوهای شخصی من، برای که من به اون چیزی که دوست دارم برسم. بسیار خوب. پس گفتیم 2 خواب در سری دوم خواب‌های یوسف نبی در عهد عتیق برای گریز از زندانه و 3 رویایی که خدا میده حالا به یوسف نبی، به یوسف در عهد جدید پدر عیسی مسیح برای در واقع گریز عیسی مسیح از چنگال آسیب هیرودیس هستش. خب اگر جلوتر بریم و حالا به بقیه رویاها با هم نگاه بکنیم، سری بعدی رویاها رو که میخوایم در نظر بگیریم جفت سوم رویاهای یوسف نبی در عهد عتیق حالا داستان جالبتری رو در پس اون دارن، داستان جلال دادن خدا و تحقق نقشه رو دارن. حالا با هم نگاه کنیم به چند تا از اینها و ببینیم اینجا چه اتفاقی قراره بیفته. خب خواب 5 و 6 2 خواب مشابه هست به تعبیر یوسف نبی در عهد عتیق که در هر دو اینها قرار قحطی بیاد و بعد قرار فراوانی بشه و یوسف به این ترتیب نه ولی با ترتیب درستش میخواد برنامه‌ریزی بکنه تا مصر رو نجات بده و بعد از طریق مصر اسرائیل رو و قوم خودش رو برکت بده، چون اسرائیل بعداً میان اونجا خانواده‌اش و برکت میگیرن. پس 2 خواب آخر در واقع نشان دادن کاری است که خدا داره از طریق یوسف نبی میکنه برای اینکه خودش رو جلال بده. حالا میرسیم به اینکه چرا خدای یوسف جلال پیدا میکنه نه یوسف، به اون آیه میرسیم. ولی در وهله آخر در این 2 خواب آخر و در تعبیر اون خدای یوسف داره جلال پیدا میکنه. تحقق نقشه‌ای که خدا از اول به یوسف گفت اتفاق میفته ولی جلال از آن خود خدا هست. من راجع به خود ها وارد نمیشم، میتونید برگردید بخونید توی پیدایش باب 41 آیات 25 تا 32 و 28 تا 25 تا 32 هستش. هر 2 رویا اونجاست، میتونید نگاه کنید که بعد تفسیر میکنه اونجا یوسف اینها رو. وقتی که نگاه میکنیم به داستان عیسی مسیح، رویاهایی که داده میشه بعد از این حالا میره خیلی جلوتر، میرسه به تقریبا آخرهای کتاب متی وقتی نگاه میکنیم و اونجا داستان تحققی رو میبینیم که اونم خیلی شگفت انگیزه. پس بذارید به اون نزدیک بشیم. اول این رو بگیم یوسف بعد از اینکه از زندان آزاد میشه بیگناه شناخته میشه و بعد با 2 خواب بعدی که تفسیر میکنه در واقع فرعون توی باب 41 پیدایش آیه 38 حرف جالبی میزنه. با هم نگاه کنیم. فرعون به بندگانش اینطوری میگه. فرعون به بندگان خود گفت آیا کسی را مثل این توانیم یافت؟ راجع به یوسف میگه. مردی که روح خدا در وی است و در آخرین روایت این صحبت در واقع فرعون هست راجع به یوسف. خب پس کسی رو که فرعون داره جلالش رو میبینه کیه؟ در واقع خدایی که داره از طریق یوسف کار میکنه. یوسف ارزشش در خودش نیست، ارزشش در داشتن روح خدا و بودن ابزاری در دستان خداست. درسته؟ پس زمانی که ما یه خوابی رو از خدا میگیریم به عنوان ابزاری برای پیشبرد ملکوت او این رو میگیریم، نه به عنوان کسانی که خودشون برکت یافته و متمایز و بهتر هستن. نه، ما یه نگاهی رو داریم حداقل توی ایران که اگر کسی مثلا خواب میبینه یا میتونه خوابی رو تفسیر کنه اون شخص ویژه و خاص میشه. بریم پیش فلانی، اسمشون چیه؟ چی بهشون میگن تو ایران؟ آره رمالان، فالگیران، نمیدونم اسمای دیگه هم حتما تا الان داره، اسمای با کلاستری باید داشته باشه دیگه، الان این بال دوره منه. ولی کسانی هستن اینها توی فرهنگی که ما ازش میایم، حداقل من ازش میام، که
اونها ویژه و خاص میشن به خاطر تفسیری که میکنن و به خاطر حتی خوابی که میبینن برای افراد. خب ولی همچین چیزی نیست در کلام خدا. هیچ شخصی خاص نیست. بذارید یه نکته رو به اینجا اشاره کنم. ما میگیم یوسف، خب یوسف از نسل داوود، ویژه از خاص خدا با او کار داره. قبول. خدا به مجوسیان هم خواب میده. مجوسیان که نه اسرائیلی هستند، طبق اون فرهنگ صاحب ارزش روحانی در ارتباط با خدا نیستن، حتی به اونا هم خواب میده. به خاطر که مهم نیست چه کسی خواب رو میگیره، حتی مهم نیست چه کسی تفسیرش میکنه، مهم دهنده خواب هست، کسی که خواب رو میده در وهله اول که خود خداست. خب پس خیلی مواظب باشیم، چون من توی کاری که با افراد مختلف میکنم این رو میشنوم و میبینم که فلان شخص قدرت این کار رو داره، پس بریم پیش فلان شخص. نه، قرار ما بریم به حضور خدا و حتی اگر هم میریم به حضور شخصی ازش بپرسیم، بعد اونو ببریم به حضور خدا باز. نه، او مفسر اصلی خواب هاست. جان؟ آمین. خدا شکر. بنابراین خیلی مهمه. تو اینجا فقط میخواستم به این اشاره بکنم که تمرکزمون رو روی افراد خاصی نذاریم، چه من چه دیگران هیچ فرق نمیکنه کی، خود خدا تفسیرها رو میده، ولی مسلماً در مشورت میتونیم ببینیم که چقدر این خواب از خدا هست یا نه. بریم جلوتر توی صحبتی که داشتیم میکردیم. خب پس فرعون به این اعتراف میکنه که این شخصی است از خدا، شخصی است بیگناه، شخصی است برکت یافته، شخصی است مبارک. درسته؟ خب و بعد آیا خدا نقشه خودش رو از طریق یوسف انجام میده یا نمیده؟ بله، درسته. اسرائیل و مصر برکت میابن هر دو، طوری که یوسف میشه شخص دوم بعد از در واقع فرعون شخص اول مصر، حالا تا فرعون بعدی بیاد. بنابراین بسیار مهمه که خدا اون چیزی رو که در وهله اول گفته در آخر رویا انجام میده. چه اتفاقی میفته؟ برادرای او میان و به او تعظیم میکنن و بعد تمام وزیران فرعون به یوسف. نه، پس تمام ماه و خورشید و در واقع ستارگان و اینها میان در تعظیم به یوسف. ولی اعتراف فرعون این نیست که یوسف ویژه است. اعتراف فرعون خدای یوسف هست. نه، ولی خیلی مهمه یوسف هم اونجا این رو میگه. نه، یوسف هم اعترافش اینه که بعد به خدایی نگاه کنید که داره در کاره و جلو میبره. خب حالا بریم روی داستان عیسی مسیح در عهد جدید، ببینیم اونجا چه اتفاقی میفته. توی متی باب 27 آیه 19 ما از داستان خود یوسف و تولد یه ذره بریم جلوتر، یه ذره که بریم آخر داستان. توی متی باب 27 آیه 19 چی میگه؟ اینجا همسر در واقع پیلاطس محکوم کننده عیسی مسیح اونجاست، درسته؟ و میاد چی بهش میگه؟ چون بر مسند نشسته بود زنش نزد او فرستاده گفت با این مرد عادل تو را کاری نباشد. مرد عادل، مرد بیگناه، مردی که پاکه و از طرف خدا این عدالت دریافت میشه، نه چون داره او رو یک شخص سیاسی نمیدونه. میگه زیرا که امروز در خواب درباره او زحمت بسیار بردم. نه، حالا خوابی داده میشه در واقع عهد جدید در خصوص عیسی مسیح، این بار باز به یک شخصی که اصلا شخص روحانی نیست. پس فکر نکنیم هر کی از خدا خواب میگیره روحانیه. این میتونه باشه میتونه نباشه، خدا رو شکر به اونایی که هستن. ولی خواب برای چی داده شده؟ خواب برای این داده شده که اعترافی بشه به بیگناهی عیسی مسیح، به کاری که او خواهد کرد. چرا؟ چون حالا در موازات کاری که یوسف میکنه، عیسی مسیح بر روی صلیب بعد از این خواب و صحبت این خواب نجات بشر رو بر روی صلیب فراهم میکنه. نه؟ آمین. چقدر زیباست که خدا و حتی از طریق متی در این نوشته ها داره به ما یه حقایقی رو میگه و اون اینه که زمانی که خواب داده میشه به یک هدفی و برای پیشبرد نقشه بزرگتری است از خود شخص. درسته؟ و حالا عیسی مسیح میاد میشه در واقع منجی عالم بشریت، میشه کسی که با این اعتراف که در خصوص اون میشه، حالا از اینجا به بعد داستان نجات شروع میشه. درست مثل داستان یوسف که بعد از خوابی که تعبیر خوابهای یوسف، حالا جایگاه او بلند میشه، حالا همه به او تعظیم میکنن، حالا همه او رو بلند میدونن. حالا عیسی مسیح هم
بعد از مرگش بر روی صلیب تازه افراد میفهمن چه خبره، او که هست. و اون رویایی که در ابتدا خدا به یوسف و مریم داده حالا داره تحقق پیدا میکنه. نه، در ابتدا گفتیم او گناهان قوم رو از گناهانشان نجات خواهد داد و اون در صلیب اتفاق میفته. درسته؟ پس ما میبینیم در یک موازاتی این رویاها دارن میرن جلو و در این موازات دارن از حقیقتی صحبت میکنن که کار خداست. حالا توی عهد جدید ما نگاهی رو داریم به قوم خدا، از عهد عتیق آیات داریم و توی عهد جدید که خدا از طریق خوابها با قومش صحبت میکنه، به پسران و دختران قومش. درسته؟ واسه همین خیلی وقتها خوابهایی رو که ما میبینیم بیشترش رو ربط میدیم به این که پس تمام این خوابها احتمالاً از این جنس خواباییه که یوسف نبی دیده یا یوسف در عهد جدید دیده. خب ولی خوابهایی که خدا داره تو عهد جدید ازشون صحبت میکنه که پسران و دخترانش خواهند دید و نسل او خواهند دید، از جنس همین خواب هاست. یعنی طبیعتش این خواب هاست. خواب هاییست برای پیشبرد نقشه و ملکوت او. خواب هایی نیست برای جهت دادن به زندگی های شخصی افراد. نه؟ پس خیلی مهمه وقتی ما به طبیعت خواب روحانی نگاه میکنیم برای پیشبرد ملکوت خدا باشه. ولی در کنارش یه نکته دیگه هم میشه اینجا اضافه کرد و اون اینه که خوابهایی که خدا داره به یوسف، هر دو یوسف میده، برای نجات و برای زنده نگه داشتن و بقاست. من خیلی وقتا تو کارم، چون خب برای کارم مشاوره است، افراد زیادی میان پیش من که خوابهایی که میبینن در جهت نابودی، جدایی و از بین بردنه و میگن من فکر میکنم این خواب از خداست. خواب مثلا شیطان اومده بود توی خونه ما و مثلا بچه من از خونه بیرون کرد و این از خداست. خب چرا بعد این خواب مثلا از خدا باشه؟ خدا وقتی خوابی رو میده به یوسف برای اینکه هشدار بده به او برای مرگ عیسی مسیح که هیرودیس میخواد بیاد، بهش راهکار میده. میگه برو. نمیگه الان خوابت اینه، ببین الان هیرودیس میاد میکشه، ببخشید کاریش هم نمیشه کرد، بشین تا اتفاق بیفته. ما همچی خوابی نداریم. این خوابا از خدا نیستن. خدا خوابی رو نمیده که ما رو مشوش کنه و هیچ راهی به ما نده. و راهایی هم که به نظر ما میاد راهایی است در بیشتر اوقات در خلاف جهت کتاب مقدس، اون موقع ما باید به اون خوابا شک کنیم. بیشتر اوقات اگه افراد به حضور بیان با هم صحبت کنیم و خوابایی که میگن در جهت خلاف کتاب مقدس باشه، مثلا خدا گفته این کلیسا نرو، این کلیسا از شیطانه. اوکی، ولی خدا نگفت از کجا بری یا برای بهتر شدن کلیسا چیکار کنی. نه، فقط گفت این کلیسا نرو. خب اینا چارچوبایی که درست بر خلاف چارچوب اصلی کتاب مقدسه. نه، خدا اگه کسی رو خونده در وهله اول اونجا بره، حتما از اون شخص برای اونجا استفاده میکنه. اگه قرار اون شخص اونجا نره، فقط به اون شخص که نمیگه، یه اتفاقات بزرگتری میفته و بعد خدا براش راهکارهای دیگه‌ای داره. خب یا توی مسائل شخصی این اتفاق میفته. ازدواج، خدا گفته ما مثلا ازدواج نکنیم. چرا؟ مثلا ما توی خواب دیدیم که با هم رفتیم توی خونه‌ای، بعد چراغا خاموش شد، بعد دیگه روشن نشد. این تاریکیه دیگه. تاریکی سمبل جداییه. خدا گفته ما با هم نباشیم. چرا آخه؟ از کجا به این تفسیر میشه رسید؟ چون میدونید چی میخوام بگم؟ ما خوابهایی رو روحانی میکنیم که اصلا طبیعت روحانی ندارن و قراره ما به عنوان مسیحیان تازه به مردم دنیا کمک کنیم که اونها خوابهای از خدا بگیرن. درسته؟ پس خیلی مهمه وقتی که همه ما از خدا ممکنه خوابهایی گرفتیم یا میگیریم. من اصلا مشکلی با این که ما از خدا خواب ببینیم ندارم. خب ولی اگر طبیعت اون خواب یک طبیعت خارج از چارچوب‌های کتاب مقدسه، حداقل چیزی که من فکر می‌کنم اینه که من الان نمیتونم جواب بدم، بعد دعا کنم ببینم چه خبره. حداقل نه اینکه بگم نه حتما به خاطر این المانتش این از خدا نیست. خب حالا مسئله از کجا پیش میاد؟ چرا ما فکر می‌کنیم این خوابا از خداست؟ بیشتر اوقات توی کاری که من با افراد کردم، توی سوال و جواب‌ها و صحبتایی که کردیم، به خاطر اینکه خود شخص با اون شرایط راحت نیست. خود شخص مشکل داره راجع به اون شرایط و اینا خوابایی هستن که از اون دسته روانی هستن.
یعنی ذهن و روان ما درگیر یه چیزی بوده، حالا اون رو در قالب خواب داره به ما میده، ولی ما نمیتونیم اسمش رو خواب روحانی بذاریم. یعنی خوابایی که شما دارید اینجا میشنوید و ما با هم رفتیم توش، اصلا همچین منبع‌هایی نداره، اصلا همچین داستانی ندارن. خب مثلا من تصادف میکنم، از رانندگی وحشت دارم، تو خواب هی چی میبینم؟ هی تو ماشینم علیه کسی به من میزنه. من میتونم تفسیر بکنم، میتونم بگم خدا میگه دیگه رانندگی نکن، با اتوبوس برو بیا. میتونم دیگه، نه میتونم بگم خواب از خدا بود. ولی وقتی نگاه میکنید ریشه های روانی تو خیلی از این خوابات اصلا ربطی به خدا نداره. و اتفاقا کلام خدا توی زکریا و چند تا جای دیگه به ما هشدار میده. میگه خیلی از خوابهایی که شما میگید اصلا از طرف من نیست، اینا خوابهای دروغینه. چرا ولی نبی‌ها این خوابها رو میدیدن، این رویاها رو میدیدن؟ برای اینکه مردم رو خوشحال کنن، برای اینکه مردم رو جذب کنن، برای اینکه این خواب از نیت‌های درونی خودشون میومد، نه از خدا. نه؟ و خیلی مهمه به عنوان مسیحیان ما تمرکز و تسلط بر حیطه روحانی داریم که افرادی که کتاب مقدس و عیسی مسیح رو نمی‌شناسن ندارن. خب و واسه همین اگر هم خوابی روحانی یا غیر روحانیه، ما باید بتونیم در خداوند دعا کنیم و این قدرت تشخیص رو پیدا کنیم. نه؟ نمیگم هممون باید مفسر خوابهای روحانی باشیم، ولی کلیسا، دارم به صورت کلی میگم، کلیسا باید بتونه این کار رو بکنه. کلیسایی که شما هر کدوم اگر در فضای مجازی منو میشنوید یا اینجا در کلیسای محلی خودتون این عطایا و خواندگی‌ها به شما داده شده. کلام خدا میگه داده خواهد شد به کلیسا بنا به نیازهای کلیسا عطایا. نه؟ قرار نیست ما دنبال مفسرین جای دیگه بگردیم. خدا به ما توی اون جایی که هستیم حتما کسانی رو میبخشه، اگرم تا حالا نبخشیده، اگر دعا کنیم که بتونن در این مسیر ما رو کمک بکنن. ما تو فرهنگی داریم زندگی میکنیم که افراد به دلایل مختلفی، حالا از گذشته که میایم، برای تفسیر خوابهاشون به سراغ افرادی خارج از حیطه روحانی رفتن. خب و متاسفانه آسیب پشت آسیب اومده. متاسفانه بیشتر این خوابها به سمت جدایی، تلخی، کلیسا نرفتن، کتاب مقدس نخوندن، با ایماندارا قطع رابطه کردن بوده. و خیلی مهمه، من دلیل این خوابها رو نگاه کردم مثلا در این ایام که ایام کریسمسه، برای اینه که واقعا میخوام دعا بکنیم خدا به کلیسا برای آنچه هدف خودشه، همونطور که از طریق یوسف در عهد عتیق و از طریق یوسف در عهد جدید رویا میده، برای ملکوت خودش به کلیسا در سال آینده رویا بده. همونطور که داستان عیسی مسیح و داستان کریسمس با خوابهای روحانی شروع میشه، من هم میخوام با کلیسای خدا تو این هفته ها دعا بکنیم برای خوابهای روحانی، برای رویای روحانی. ولی قبل از این که به اونجا بریم باید قدرت تشخیص این خوابها رو داشته باشیم، وگرنه هر کسی با خواب و تفسیر خودش کلیسا رو به یک سمت خواهد برد. نه؟ و معمولا شبانی کلیسا قدرت تفسیر اینها رو داره، چون یکی از بهترین، حالا تیم اگه تیم شبانیه یا یک شخص شبان، چون بهترین درک رو از کلام خدا داره و میتونه تمیز بده اینها رو. خب ولی اگر شما دعا کردید و از خدا رویا گرفتید، خواب گرفتید و این خوابها در جهت از بین رفتن، خراب شدن و جداییه، من از شما میخوام اول دعا کنید قبل از اینکه اون خوابو با کسی در میون بذارید. خب برید به حضور خدا، بگید خدا من خواب دیدم، نمیدونم تفسیرش چیه، نمیدونم باید باش چی کار کنم. پس خیلی مهمه. نکته دیگه که میخوام راجع به متنی که خوندیم و خوابها بگم اینه که خیلی از خوابها زمان تحققشون اون زمانی که ما خواب میبینیم نیستن. یعنی خواب اول و دومه که خدا به یوسف پدر عیسی مسیح میده و در عهد عتیق به یوسف نبی میده، قرار نیست اون لحظه تحقق پیدا کنه. خب سالها بعد خوابایی که در خصوص عیسی مسیح دیده میشه که 33 سال حداقل بعد، نه؟ سالها بعد انجام میشه. شما فکر کنید خدا امروز به شما یه خوابی بده، 33 سال دیگه بخواد به تحقق بپیونده این خواب. اکثر ما میگیم خب چرا الان داده، واسه 33 سال دیگه میداد، ما فراموش کردیم منظورش چی بود، چرا این خوابو داده. فکر نکنیم چون خدا امروز به ما یه خوابی رو داده فردا قراره این خواب انجام بشه. منظورم اینه. خب خوابها و رویاها
خدا اونها رو میده برای اینکه بعد بگه ببینید من چطوری دارم تمام تاریخ بشر رو جهت میدم و به اون چیزی که گفتم رسیدم. ببینید کار دست من رو، بگید خدای یوسف، خدای اشکان، خدای هر کدوم از ما، من برای این دارم خوابا به شما میدم، نه برای اینکه شما برید بگید او من این خوابو دیدم انجام شد چقدر خوب، ببین من چقدر خوب خواب میبینم. مثلا بعضی هستن میگن همه خوابای من تعبیر میشه. خب پس شما ویژو خاص میشید دیگه، نه پس ربطی به خدا نداره. نه این حرفا نیست. یعنی این صحبت ها رو بذاریم کنار. خوابای من تعبیر میشه و خوابای من تعبیر نمیشه و این حرفا به نظر من خیلی کتاب مقدسی نیستن. اگر از خدا خوابی گرفتیم دعا کنیم، اگر در مسیر کتاب مقدسه از خدا بپرسیم خدا من زمان تحقق این خواب کیه؟ نقشه تو در این خواب چیه؟ قرار من تو این خواب چی کاره باشم که به من دادی دیگه، نه حتما من یه کاری ام. وقتی خدا به یوسف پدر عیسی مسیح خوابو میده برای چی به اون میده به عیسی مسیح نمیده؟ خب عیسی مسیح یکی دو سال اصلا جایی نمیتونه بره. نه بعد از مجوسیان، میگم مجوسیان زمانی که رسیدن احتمالاً عیسی مسیح 2 سالش بود، بعدش حالا قرار این حرکت انجام بشه 2 ساله، ولی قرار نیست عیسی مسیح خودش کاری بکنه، پس به یوسفی داده میشه که در نقشه کار عیسی مسیح فعال باشه. نه پس من اگر خدا به من یه خوابی داده قرار من توش یه نقشی بازی کنم. مثلا خوابی که خدا به فرعون میده قرار یوسف توش یه نقشی بازی کنه و تعبیر بکنه براش. درسته؟ پس خدا تعبیرش رو به کی میده؟ به یوسف میده. بنابراین قراره ما یه ربطی به نقش خواب‌هایی که میبینیم داشته باشیم. خواب فرعون به فرعون ربط داره. درسته؟ خواب نبوکدنصر به نبوکدنصر ربط داره. خواب یوسف به یوسف در ارتجاعی ربط داره. بعضی اوقات افراد میگن ما خواب دیدیم برای شما، ولی خودشون توش هیچ نقشی ندارن. خب پس چرا به شما داده برادر جان؟ خب من که خودم تو اون خوابم، من اگه به من میداد بهتر نبود؟ نه حالا به شما داده، حالا من باید برم ببینم مثلا چرا خدا اصلا به من نداده؟ مثلا من لیاقت روحانی ندارم. حالا میافتیم توی احساس گناه روحانی کردن. نه حالا خیلی‌ها میگن مثلا هر وقتی کسی شهادت میده، من اینو میشنوم، بقیه میگن خدا به من نمیکنه، چقدر ویژه خاصی برای خدا. چه ربطی داره؟ حالا حتما باید همه یه شهادت رو داشته باشن که برای خدا به یه اندازه خاص باشن. ولی خدا وقتی خواب میده معمولا به کسی میده که بر او در اون خواب نقشی داره. خب حالا میگم معمولا، استثناءات همیشه وجود داره، ولی معمولا ما قرار داشت نقشش. پس اگه برای دیگران خواب میبینیم دعا کنیم ببینیم داستانش چیه، چون من خیلی با خواب دیدن برای دیگران راحت نیستم، مثلا اگه من خودم تو اون خواب هیچ نقشی ندارم. خیلی مهمه به این اصل هم دقت بکنیم. خب وقتی که به دو گروه خواب‌ها در یوسف و در عیسی مسیح و در یوسف عهد عتیق یا یوسف نبی یا یوسف عهد جدید پدر عیسی مسیح نگاه می‌کنیم، هر دو این افراد خودشون به دنبال خواب دیدن نبودن. هیچ کدومشون دنبال نبودن که خواب ببینن. خواب‌ها اومده و اتفاقاً به خاطر خواب‌ها تو دردسر میافتن. یوسف پدر عیسی مسیح به خاطر خوابی که میبینه حالا باید بزنه بره بیرون. درسته؟ بره مصر. سفر سخت. بنده خدا ازدواج کرده بود بره زندگیشو شروع کنه، خونه خریده بود برن زندگیشون رو شروع کنن، حالا بعد همه چیزو ول کنه بره مصر. نه؟ خیلی هم میگن اون طلای مجوسیان چی شد؟ احتمالاً خرج این سفره شد. نه؟ سفر به مصر رو موندن و برگشتن و زمان برد دیگه. نه؟ و خدا حتی برای مجوسیانی که اومده بودن برای عیسی مسیح نقشه داشت. یعنی اونا داشتن از خیلی نظرها مسیح رو حمایت میکردن، نبوت داشتن، مر و اینها همه نبوت‌هایی بود باز در خصوص انتهای داستان عیسی مسیح و صلیب. بنابراین وقتی که نگاه میکنیم خواب‌ها خیلی وقتها با مشقتی که برای ما دارن به همراه خواهند بود، چون خدا خوابو داره به ما میده که بگه ببین یوسف عهد عتیق، یوسف عهد جدید، آنچه یافتید مبارکه ولی سختی داره میاد. من دارم به شما میگم مبارکه که بتونید با سختی‌ها روبرو بشید، که بتونید از سختی‌ها عبور کنید، نه برای اینکه خوابو ببینید و بگید خب چقدر خواب خوبی حالا برم زندگیمو بکنم. خب پس اگر کسی خواب میبینه احتمال اینکه وارد تجربه و رنج بشه خیلی زیاده. حالا ببینم چند نفر میخوان خواب ببینن. چون خواب دیدن برای جلال شخصی نیست، برای اینکه کار خدا انجام بشه و تو کار خدا رنج هست، تو کار خدا اضطراب هست. آمین. من داشتم به یه جمله فکر میکردم، با یکی از مراجعان صحبت میکردیم. هر وقتشون اضطراب میگرفت بهش میگفتن که ایمان تو تقویت کن، شما توی ایمان رشد کنی اضطرابا میره.
با بنده خدا میگه با من اینقدر ایمان دارم، روزی 3 ساعت دعا میکنم، کلام میخونم، زندگی پاکی دارم، خب چیکار کنم؟ استراب دارم. نه، بعد بیشتر دعا کنی، حتما یه جای کارت میلنگه. خلاصه ای گناه پشت احساس گناه، پشت احساس گناه، پشت احساس گناه. وقتی داشت صحبت میکرد یه دفعه من یاد یه چیزی افتادم، چون خیلی این باور رو دارن که اگه شما استراب دارید از خدا، در واقع چیز نیست، از خدا ایمان ندارید، ایمانتون ضعیفه. آیا عیسی مسیح وقتی در باغ گتسیمانی دعا میکرد و عرق خون میریخت استراب داشت؟ آیا کسی جرئت میکنه بگه عیسی مسیح ایمان نداشت؟ نه. ایمان برای عبور از استرابه، نه برای از نبودن استراب. همه ما دارای استرابیم. مسیحیان خوب دیگه از مسیح که ما بالاتر نیستیم که خود مسیح دچار استراب میشه. بله چالش او وسیع‌تر از چالش ماست، ولی ما بنز خودمون تجربه میشیم. نه، ولی ایمان برای عبور از استراب هاست. و اگه خدا به ما خوابی رو میده و توی این خواب میخواد جریانی رو حرکت بده و قرار اتفاقات سختی بیفته، ما قرار نیست بگیم وای بدبخت شدیم، ایمان نداریم، خدا ما رو رها کرده. قرار بگیم خدا به من این رویا رو داده که من با ایمان از این چالش‌های استرابی عبور کنم. عیسی مسیح در دعای باغ گتسیمانی دعا میکنه و میگه به اراده تو انجام بشه، من میرم اگه تو بخوای. به ایمانی که به پدر داره، به توکلی که به پدر داره. نه؟ پس قرار ما با ایمانی که داریم، با اون خوابی که اگر از خداست، در جهت بنا و راهکاره، نه در جهت فقط تخریب. قراره با ایمان از توی اون چرخا بگذریم، ولی آماده چالش ها بشیم، آماده سختی ها بشیم. یوسف باید آماده کنه خودش رو، چه در عهد جدید و چه در عهد عتیق. حالا یوسف عهد عتیق احتمالاً خبر نداشت چه اتفاقی براش میفته، ولی رویا رو داشت برای اینکه بتونه ادامه بده. و من میخوام همونطور که گفتم نه فقط برای کلیسا دعا کنم که ما بتونیم از خدا خوابها و رویاهای روحانی بگیریم، بلکه بتونیم آماده بشیم برای آنچه در پس این خوابها، زحمت‌هایی که وجود داره برای کلیسا تا برسه به نقطه نهایی اراده خدا. آمین. خدا رو شکر. امروز عشا هم خواهیم داشت، پس من صحبت رو اینجا کوتاه میکنم، با هم دعا بکنیم و بعد متمرکز عشا و دعا میشیم حتما. ای خداوند، خدای قدوس، هللویا. خداوند، جهان، شیطان، آسیب‌ها، همه میخوان ما رو با تفسیرهای غلط، با تفسیرهای اضطرابی، با اشتباهات از تو، از آنچه تو ما رو برکت دادی به اونها دور بکنن. اما تو اجازه نمیدی خداوند. تو اجازه نمیدی که کلیسای تو و قوم تو هلاک بشن، بلکه به اونها معرفت میدی و یکی از راههای این معرفت و رویا خواب‌هایی است که به اونها میدی. همونطور که همسر ابراهیم رو از چالش آزاد کردی، همونطور که یوسف رو با این خواب‌ها بلند کردی، دانیال رو بلند کردی، عیسی مسیح رو از چالش‌ها عبور دادی، برای شهادت دادی که اون نیکوست. خواب‌های تو همه امید بخشه، همه بنا کننده است، همه در جهت تسلی، در جهت تقویت، همه برای درک نقشه توست، برای پیشبرد کار توست. گرچه زحمت در اونها هست، ولی در چارچوب کتاب مقدس و روحانی است. خداوند کمک کن تا از تو برای اراده نیکوی تو در کلیسات خوابهای روحانی دریافت کنیم. کمک کن تا از تو درک و حکمت درست درک این خوابها رو پیدا بکنیم، که اگر تو به ما خواب بدی حتما حکمت تفسیر و معنای او رو به ما خواهی بخشید. که غیر از این باشه برای چی باید خواب بدی؟ همونطور که پولس در خصوص زبانها میگه چرا زبانها وقتی عطای ترجمه نیست در کلیسا، در بلندی، صدای بلند. خوابها هم همینطورن. اگه تو تفسیر خوابها رو به ما نمیدی، پس اون خوابها از تو نیستن ای خداوند. ولی اگر از تو هستن دعا میکنیم، اگر خوابها از تو به ما داده بشن دعا میکنیم تا تو توسط کلام روح القدست به ما و به خادمینی که بر ما قرار دادی تا ما رو حمایت کنن، ما نیز بتونیم به همون شکل درک کنیم اراده تو رو و حرکت کنیم.
از تو میطلبیم ما رو صبور بسازی خداوند. ما همیشه دنبال هر چیزی که از تو هست، برکت ها و نیکویی ها به سرعت هستیم. چرا نشد؟ چرا این کاری که شروع شد و روحانی بود خوب تمام نشد؟ چرا به جایی نرسید؟ چرا نتیجه خوبی ازش نگرفتیم؟ و انقدر متمرکز زمان حال هستیم که از یاد میبریم که تو آخر رو میدانی. ای خداوند، همه رو آخر رو از اول تعیین کردی، نقشه داری و دقیقاً میدونی در چه مسیری داری جلو میری. این ما هستیم که با عجله کردنمون، که با سریع تفسیر کردنمون، که با تحلیل‌های انسانی کردنمون مخدوش میکنیم رویاهای تو رو. کمکمون کن خداوند، حکمت و صبر درک کلام و خوابها رو از تو بگیریم. کمک کن در این ایام که ایام کریسمسه، ایامی که قرار بزرگترین اتفاق تاریخ بشر بیفته، قرار عیسی مسیح تجسم پیدا بکنه، قرار او حفظ بشه، قرار او برای صلیب حفظ بشه. ای خداوند در این ایام مبارک کمک کن ما نیز برای آنچه پیش روی کلیسای تو و در این تاریخ و در این زمان و در این قرن خدمت کنیم رویا بگیریم. احتیاج داریم ای خداوند، احتیاج به روح تو داریم. یوسف مردی صاحب روح خداست. امروز ما نیز نیاز به روح تو داریم ای خداوند. پس به قدس‌های تو میاییم، از تو میخوایم خداوند. حقیقتاً تو با قلبت با ما سخن بگو، به ما حکمت بده، چشمان ما رو باز کن. ای خداوند نمیخوایم از نداشتن حکمت هلاک بشیم، بلکه میخوایم در صحنه‌های تو از تو بشنویم و بگیریم، دریافت کنیم. ای پدر، ای خداوند، ای خداوند دهنده هر نیکویی، تو ما رو هدایت کن. اگر از طریق خواب هاست به شکل درست به ما یاد بده چطور درک کنیم و جلو بریم. اگر از طریق کلامته کمک کن درک کنیم و جلو بریم. اگر از طریق روح القدس به شکل‌های مختلفی در زندگی ماست کمک کن تا قوم تو در معرفت بارور بشه. مگه از کار یوسف بارور نشد قوم اسرائیل؟ قوم اسرائیلی که در قحطی داشت از بین میرفت، مصری که داشت در قحطی از بین میرفت. مگه در نبود عیسی مسیح قوم تو به هلاکت نمیرفت؟ مگه رهبران مذهبی به خرابی و به نابودی نرفتند؟ قوم تو رو نبردند. اما اگر تو سخن بگی، اگر تو رویا بدی، اگر تو ما رو هدایت کنی و ما از تو اطاعت کنیم، قوم تو بارور خواهد شد، کلیسای تو بارور خواهد شد. بچه های ما در حضور تو قوی‌تر و تقویت خواهند شد، شهادت خواهند داد به کارهای خدا، به رویای خدا، به تحقق رویاهای خدا. و کلیسای تو بلند خواهد شد اگر معرفت تو بیاد، اگر رویاهای تو بیاد و ما بفهمیم و بتونیم مطابق کلام تو اونها رو درک کنیم. ای معبود من، ای خداوند، ای محبوب من، از تو طلب میکنم. فقط تویی که میتونی کلیسات رو برکت بدی. فقط تویی که میتونی زندگی های ما رو برکت بدی. فقط تویی که میتونی بچه های ما رو، نسل آینده رو برکت بدی. ما دعای برکت میکنیم. دست تو باشه بر قومت. قدوس قدوس قدوس. عیسی مسیح، تو بر زمین آمدی تا بمیری، تو آمدی تا جانت رو بدی. چه حقیقت عظیمی. انجیل یا خبر خوش فقط آمدن تو نیست، بلکه آمدن تو برای نجات ما از گناهان. این حرفی که فرشته میزنه، او آمده تا قومش رو از گناهان نجات بده. مثلا همونطور که به عشا نزدیک میشیم، به عشای ربانی، به یاد میاریم چطور جشن کریسمس به عشا مرتبطه، چطور خوابها در هر دو حیطه وجود دارن و از حقیقت نجات تو میگن.
چه در ابتدا نوید این کار رو و چه در صلیب حقیقت و اعمال این واقعیت رو. هاللویا. ای خدا، در این لحظه ما رو پر کن تا آماده بشیم برای این عشا. ما رو پر کن ای خداوند تا نزدیک بشیم به این حقیقت. ای خداوند، همه جلال از آن توست. در هر چه بر روی زمین انجام میشه، هر چه تو میکنی برای جلال توست. پس تو رو جلال میدی. جلال بر تو، جلال بر تو بدم. با هم بخونیم همونطور که عزیزان برای عشا میان و ما رو آماده میکنن. هاللویا.